ببینید ما مملکتی داریم 40 برابر سوئیس و اقلاً 100 برابر سوئیس بیشتر ثروت داره. یعنی مملکتی فقیرتر از سوئیس شما پیدا نمی‌کنید. مناظر زیبا داره ولی فقط یک معدن داره که از اونجا خیلی دور نیست، یک معدن نمک داره فقط، نه نفت داره، نه گاز داره، نه معدن‌های، ولی عقل داره. اتفاقاً مرحوم پدرم اینجا بود و بنده گفتن که واقعا خداوند به اینا همه چیز داده. گفتم ولی خداوند به اینا خیلی علف داده ولی عقل داده. به ما همه چیز از نقطه نظر طبیعی به ما داده ولی متاسفانه نتونستیم بهره برداری کنیم و بیراه رفتیم. فکر کنم ما مردم باهوشن، شاید دولت‌های قابلی نداشتیم. آخه ببینید دولت‌ها از مردم برمیخیزن. ببینید مسئله به عقیده بنده خیلی عمیق‌تر از این هاست. با فرهنگی که داریم و با تربیتی که شدیم، با خرافاتی که هست، اینها باعث عقب افتادگی است، حتی بیشتر از دولت‌ها.